با سلام به کانال دنیای فیزیک و شبیه سازی خوش آمدین. این ویدیو ششمین ویدیو از مجموعه آموزشی شبیه سازی دینامیک مولکولی با استفاده از نرم افزار لمس هستش. در ویدیوهای قبلی ما یاد گرفتیم که چطور میتونیم یک فایل اینپوت بنویسیم و سیستم رو تعریف کنیم، اون رو اجرا کنیم و نتایج رو هم در نرم افزار اوویتو ببینیم. در این ویدیو میخوام در مورد یکی از مهمترین قسمت‌های شبیه سازی که کنترل دما هست صحبت کنم و بعد توضیح بدم که چطور میتونیم یک فرایند سرمایشی و گرمایشی رو سیمیولیت کنیم. پس هدف این ویدیو آشنا کردن شما با انواع ترموستات هایی هست که در این نرم افزار وجود داره. اما قبل از اینکه بدونیم دما رو چطور میتونیم کنترل کنیم، باید ببینیم که در دینامیک مولکولی دما چطور تعریف میشه. در دینامیک مولکولی دما یک کمیت آماری هست که مطابق این رابطه از میانگین انرژی جنبشی ذرات به دست میاد. این رابطه یک رابطه آماری هستش که دما رو به سرعت‌های ذراتی که سیستم رو تشکیل دادن مربوط میکنه. پس اگر که در سیستم سرعت‌های ذرات بالا باشه، انرژی جنبشی بالا و این نشان دهنده یک سیستمی هست که دمای بالایی داره. برای کنترل دما متدهای مختلفی در لمس وجود داره. یکی از ساده ترین اونها دایرکت ریسکیلینگ یا ولوسیتی ریسکیلینگ متد هست. متدهای دیگه شامل CSVR، برنسن، نوسووه و لنجوین میشه که به ترتیب من هر کدوم رو با جزئیات براتون توضیح میدم. اولین و ساده ترین روش کنترل دما در دینامیک مولکولی استفاده از روش ولوسیتی ریسکیلینگ هستش که در این ترموستات تکنیکی که استفاده میشه این هستش که سرعت‌های ذرات در هر گام زمانی در یک عددی ضرب میشه که به این عدد که اینجا با لامدا نشون داده شده اسکیلینگ فاکتور میگن و این اسکیلینگ فاکتور برابر هستش با جذر دمای هدف به دمای سیستم در زمان t. اگر که در زمان t دمای محاسبه شده که این دما همونجور که گفتم مربوط میشه به میانگین انرژی جنبشی ذرات، اگر این دما بیشتر از دمای مورد نظر ما باشه، لامدا یک مقداری کمتر از یک خواهد داشت و وقتی سرعت‌های ذرات رو در یک عدد کمتر از یک ضرب می‌کنیم این باعث میشه که سرعت‌ها کاهش پیدا کنه و در نتیجه انرژی جنبشی و در ادامه دما پایین بیاد. ولی اگر دمای سیستم در زمان t کمتر از دمای هدف ما باشه که نشون دهنده این هستش که سرعت ها پایینه، این باعث میشه که اسکیلینگ فاکتور ما یک مقدار بیشتر از یک به دست بیاره و در نتیجه وقتی سرعت ها رو در یک عدد بیشتر از یک ضرب میکنیم باعث میشه که سرعت های جدید بالاتر باشن، انرژی جنبشی سیستم افزایش پیدا کنه و در نتیجه دما برگرده بره به سمت دمای هدف و افزایش پیدا کنه. برای استفاده از ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ در لمس دستور فیکس تمپ ریسکیل رو داریم که در این دستور آیدی شناسه مربوط به فیکس هستش، میتونه یک عدد باشه یا یک اسم. گروپ آیدی گروهی از اتم ها هستش که این فیکس روشون اعمال میشه. این گام زمانی هست و میگه که بعد از هر چند گام زمانی سرعت ها ریسکیل بشن. تی استارت و تی استوپ دمای شروع و پایان شبیه سازی هست. ویندو هم یک بازه دمایی رو مشخص میکنه که اگر دمای سیستم خارج از اون بازه زمانی باشه سرعت ها ریسکیل بشن. فرکشن هم عددی بین 0 تا 1 هستش و نشون میده که باید چه کسری از اتم ها در این ریسکیلینگ سرعت ها
استفاده بشن. اگر که فرکشن رو 1 بذارین تمام اتم ها استفاده میشن و در واقع یک خیلی سریع تغییر دما از دمای تی به دمای هدف انجام میشه و در واقع مثل این میمونه که یک شوکی به سیستم داده بشه. ولی اگر فرکشن رو عددش رو کم بگیرین، مثلا 1/10 یا نیم، این باعث میشه که تغییر دمایی از دمای تی به دمای هدف آهسته تر انجام بشه. در استفاده از ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ باید به این نکته دقت کنید که این ترموستات فقط سرعت‌های ذرات رو آپدیت میکنه و موقعیت ذرات رو تغییر نمیده و باعث نمیشه که ذرات شروع به حرکت کنن یا از نقطه‌ای به نقطه دیگه برن. برای اینکه موقعیت ذرات هم در طول شبیه سازی آپدیت بشه نیاز هستش که با استفاده از پتانسیل برهم کنشی تعریف شده نیروها محاسبه بشن و بعد با استفاده از نیروها معادلات حرکت با استفاده از اینتگریتورها حل بشه که یکی از این اینتگریتورهایی که در لمس وجود داره تا بتونه موقعیت ذرات رو آپدیت کنه NVE اینتگریتور هست که با استفاده از دستور فیکس NVE میتونین موقعیت ذرات رو آپدیت کنین و از این اینتگریتور استفاده کنین. بنابراین هر زمان که شما از فیکس تمپر اسکیل برای آپدیت کردن سرعت ها استفاده میکنین باید همزمان یک فیکس NVE هم در فایل اینپوتتون تعریف کنین تا موقعیت ذرات هم آپدیت بشه. در اینجا هم این دو خط یک مثال هست که به شما نشون بده چطوری در فایل اینپوتتون میتونین یک ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ داشته باشین. یکی از ضعف‌های ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ این هستش که توزیع سرعتی که ایجاد میکنه یک توزیع سرعت ماکسفلد بولتزمنی نیستش. در توزیع سرعت ماکسفلد بولتزمن همونجوری که در این نمودار با خط آبی نشون داده شده ما همیشه یک تعدادی از ذرات رو داریم که سرعت‌های خیلی بالا دارن، یه تعداد کمی از ذرات هم هستن که سرعت‌های خیلی پایین دارن و درصد زیادی هم سرعت‌های نزدیک به سرعت میانگین دارن و این توزیع سرعت ذرات یک توزیع سرعت پهنی هستش. این در واقع یک رفتار فیزیکی واقعی هست، ولی زمانی که ما از ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ استفاده میکنیم تا دما رو کنترل کنیم میایم سرعت همه ذرات رو به یک دفعه کاهش میدیم یا همه سرعت ها رو با هم به یک دفعه افزایش میدیم. بنابراین تغییراتی که در انرژی جنبشی ایجاد میکنیم یک باعث میشه که ما دیگه افت و خیز انرژی جنبشی رو نبینیم و همچنین در این نموداری که با خطچین نارنجی نشون داده شده میبینیم که پهنای این نمودار در واقع یک پهنای باریکتری داره و رفتار سیستم هم دیگه اون رفتار فیزیکی که یک سیستم واقعی نشون میده نیستش. مشکلی که در ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ وجود داشت در ترموستات CSVR یا Canonical Sampling Velocity Rescaling با معرفی کردن یک مؤلفه رندوم در فاکتور اسکیلینگ سعی شده که حل بشه. در این ترموستات
فاکتور اسکیلینگ از 3 ترم تشکیل شده که در 2 ترم اون ما یک پارامتری به نام RJ داریم که این RJ یک عدد رندومی هست که مقدار اون بین 0 تا 1 میتونه تغییر کنه. وجود این عدد رندوم باعث میشه که سرعت تمام ذرات در یک فاکتور ثابت ضرب نشه، بلکه برای هر اتمی فاکتور اسکیلینگش با اتم دیگه فرق داشته باشه و به این ترتیب توزیع سرعت هایی که ایجاد میشه به توزیع سرعت ماکسول بولتزمن نزدیک باشه و رفتار سیستم، آمار سیستم از یک آمار کانونیکال پیروی کنه. در این رابطه اسکیلینگ هم کای تارگت انرژی جنبشی سیستم در دمای هدفه، کای تی انرژی جنبشی سیستم در زمان تی هست، دلتای تی گام زمانی هست و تاو هم که در دستور لمس با تی دمپ نشون داده میشه بهش زمان مشخصه میگن، یعنی چه مقدار زمان سیستم در اختیار داره تا دماش رو به دمای تارگت یا هدف نزدیک کنه. هر چقدر تو بیشتر باشه این نشون دهنده این هستش که سیستم زمان بیشتری داره برای اینکه دما رو تنظیم کنه و ببره به سمت دمای هدف. NF هم که در اینجا میبینید در این فاکتور در ترم دوم NF تعداد درجات آزادی سیستم هست. برای استفاده از ترموستات CSVR در لمس ما دستور فیکس تم CSVR رو داریم که در این دستور آیدی دستور فیکس هست، گروپ آیدی گروهی از اتم ها هستش که دستور فیکس قرار روی اونها اعمال بشه. تم CSVR هم استایل یا نوع ترموستاتمون رو مشخص میکنه. تی استارت دمای شروع هست، تی استاپ دمای پایان، تی دمپ هم در واقع تمپریچر دمپینگ پارامیتر هست یا همون زمان مشخصه. اگر تی دمپ بالا انتخاب کنین سیستم به آرومی دماش به سمت دمای هدف میره، ولی یک تی دمپ کوچیک باعث میشه که سیستم خیلی دماش با سرعت به سمت دمای هدف بره. سیت هم یک عدد اینتیجر مثبت هستش که به الگوریتم تولید اعداد تصادفی داده میشه تا تولید اعداد تصادفی رو شروع کنه. برای استفاده از این ترموستات باید دقت کنین که این ترموستات هم مثل ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ فقط سرعت ها رو آپدیت میکنه و برای آپدیت کردن موقعیت ذرات شما باید از یک فیکس NVE استفاده کنین. در اینجا هم این دو خط یک مثالی هست برای اینکه ببینین چطور میتونیم در فایل اینپوت این ترموستات رو وارد کنیم. ترموستات بعدی که میخوام معرفی کنم برنسن ترموستات هستش. این ترموستات هم نحوه عملکردش برای کنترل دما بر پایه ریسکیلینگ سرعت ها هستش، یعنی سرعت های ذرات در یک پارامتر لامدا ضرب میشن و سرعت های جدید به دست میاد و به این ترتیب دمای سیستم به سمت دمای هدف میره. ولی برای تنظیم دما یک ریلکسیشن تایم ما اینجا داریم که با تو نشون داده میشه، یعنی فاکتور اسکیلینگ به این صورت تعریف میشه و به این ریلکسیشن تایم مربوط میشه. هر چقدر شما ریلکسیشن تایم بزرگتری انتخاب کنین دمای شما به آرومی به سمت دمای هدف میره و هر چقدر تو مقدار کوچکتری داشته باشه این نشون میده که سرعت سوق دما به سمت دمای هدف با سرعت بیشتری انجام میشه. برای اینکه بتونین از این ترموستات استفاده کنین در لمس دستور فیکس تم برنسن رو داریم. در اینجا آیدی دستور فیکس هست، گروپ آیدی گروهی از اتم ها هست که این فیکس روی اونا اعمال میشه.
تمپ برنسن هم استایل ترموستاتتون رو نشون میده. تی استارت و تی استاپ دمای شروع و دمای پایان هست و تی دمپ هم همون زمان واهلشی هستش که مقدار این عدد تی دمپ مشخص میکنه که با چه سرعتی دما به سمت دمای هدف بره. در این ترموستات هم چون سرعت ها در واقع ریسکیل میشن و در واقع ما اینجا سرعت هامون رو این ترموستات آپدیت میکنه ولی موقعیت ذرات رو نه، باید از یک فیکس NVA استفاده کنیم تا موقعیت ذرات در هر لحظه به دست بیاد. در اینجا هم این دو فیکس 1 و فیکس 2 یک مثال رو از فایل اینپوت رو نشون میده که چطور شما میتونین از این ترموستات در فایل اینپوتتون استفاده کنین. نکته ای که در استفاده از ترموستات برنسن وجود داره این هستش که این ترموستات هم مشکلی مشابه با ترموستات ولوسیتی ریسکیلینگ داره و توزیع سرعت هایی که ایجاد میکنه کانونیکال نیستن، از توزیع سرعت ماکسول بولتزمن تبعیت نمیکنه و در نتیجه رفتار سیستم یک رفتار فیزیکی واقعی نیستش. ولی این ترموستات خیلی خوب هست برای زمانی که شما میخواین سیستم رو در یک زمان کمی به تعادل برسونین. بعد از اون که سیستم به تعادل رسید شما میتونین از یک ترموستات دیگه مثل نوز هوور استفاده کنین، شبیه سازی رو ادامه بدین و بعد خروجی هایی که نیاز دارین رو از شبیه سازی بگیرین. ترموستات بعدی که میخوام معرفی کنم لنجواین ترموستات هستش. در این ترموستات برخلاف ترموستات های قبلی برای کنترل دما دیگه ولوسیتی ریسکیلینگ ما نداریم و سرعت ها اسکیل نمیشن، بلکه در اینجا معادلات حرکت نیوتن مودیفای میشن به این صورت که برای هر ذره ما در معادله حرکت علاوه بر نیروهای پایستاری که از پتانسیل های برهم کنشی محاسبه میشن، دو نیروی دیگه هم داریم که نیروی FR و FD هستن. FR یک نیروی رندوم هست که از این معادله به دست میاد و در این رابطه شما دما رو دارین که بی ثابت بولتزمن، MI جرم هر ذره تا پارامتر دمپینگ دما هست، دلتا تی هم گام زمانیه و یک آرتی بردار آرتی دارین که مؤلفه های این بردار اعداد کاتوریی هستن که توزیع گوسیانی دارن. نیروی FD Dissipative Force هم به این صورت تعریف میشه چون یک نیروی استحکاک هست یک علامت منفی داره که علامت منفی نشون میده که در خلاف جهت حرکت ذرات هستش. MI جرم ذره هست، VI سرعت ذره و تو هم کاراکتریستیک تایممون هست یا زمان دمپینگمون نامیده میشه. وجود این نیروی رندوم باعث میشه که در واقع آمار سیستم یک آمار کانونیکال باشه و توزیع سرعت ذرات از توزیع ماکسول بولتزمن تبعیت کنه و وجود نیروی دیسیپیتیو هم باعث میشه که در واقع فلاکچویشن انرژی داشته باشیم در سیستم و به این ترتیب در این ترموستات ما میبینیم که تئوری فلاکچویشن دیسیپیشن که در کتاب‌های مکانیک آماری شما با اون آشنا شدین در اینجا ساتیسفای میشه. برای استفاده از این ترموستات در لمس ما دستور فیکس لنجواین رو داریم. در این دستور آیدی دارین، گروپ آیدی دارین، تی استارت دمای شروع، تی استاپ دمای پایان و دمپ هم در واقع کاراکتریستیک تایممون هست یا تی دمپینگی هستش که توی ترموستات های قبلی من توضیح دادم. سیت هم یک عدد اینتیجر مثبت هستش که تولید اعداد تصادفی رو شروع میکنه
ولی نکته‌ای که باید دقت کنین در اینجا این هستش که برای این ترموستات هم برای اینکه مسیر ذرات آپدیت بشه شما نیاز به استفاده از یک فیکس NVE دارین. برای اینکه تو فایل اینپوت این ترموستات رو شما وارد کنین میتونین از این دوتا دستور فیکس استفاده کنین. فیکس یک all NVE نشون میده که پوزیشن all همه ذرات داره آپدیت میشه و فیکس تو all نشون میده که فیکس لنجوان روی تمام ذرات داره اعمال میشه. در اینجا دمای شروع و دمای پایان مقدار دهیش یکسان هست که این نشون میده که میخوایم دمای سیستم روی یک دمای مشخص 100 ثابت بمونه. دمپ رو هم 10 گرفتیم و سیت هم یک عدد اینتیجری میتونه به این صورت باشه. هر عددی شما میتونین اینجا وارد کنین. آخرین ترموستاتی که در این ویدیو بهش میپردازیم ترموستات نوزهوور هست که این ترموستات یکی از مهمترین ترموستات ها برای شبیه سازی هست و معمولا هم در اکثر شبیه سازی ها از این ترموستات استفاده میکنن. در این ترموستات در واقع به جای این که برای مثال مثل ترموستات لنجوان از یک متغیر تصادفی برای تنظیم و کنترل دما استفاده بشه اینجا یک متغیر دینامیکی داریم که این متغیر دینامیکی با کیسای نشون داده شده و به معادله حرکت هر ذره اضافه میشه. یعنی ما در معادله حرکت هر ذره علاوه بر نیروهای پایستاری که به خاطر پتانسیل های برهم کنشی به اون ذره وارد میشه یک نیروی دیگه‌ای هم داریم که به این صورت تعریف میشه که این نیرو مثل نیروی استحکاک عمل میکنه و این نیرو برابر هستش با این ترم کیسای در جرم ذره در سرعت ذره که این متغیر دینامیکی کیسای از این رابطه به دست میاد که در این رابطه هم در واقع در اینجا V سرعت ذرات هست، NF تعداد درجات آزادی هر ذره هست، KB ثابت بولتزمن، T تارگت دمای هدفمون هست و Q هم در واقع بهش جرم ترموستات گفته میشه ولی این کیو هم اینجا نقش همون تی دمپینگ ترموستات های قبلی رو بازی میکنه و یک کاراکتریستیک تایم هست و نشون میده که چقدر سریع دما به سمت دمای هدف باید برده بشه. دستوری که در لمس برای استفاده از این ترموستات وجود داره فیکس NVT temp هستش که در این دستور آیدی داریم، گروپ آیدی داریم، دمای شروع، دمای پایان و تی دمپ. این ترموستات برخلاف ترموستات های قبلی خودش اینتگریتور داره و نیازی به استفاده از فیکس NVE برای آپدیت کردن پوزیشن ها نداره. بنابراین در یک فایل اینپوت شما میتونین با وارد کردن این فیکس علاوه بر این که سرعت ها رو آپدیت میکنین موقعیت ها رو هم آپدیت کنین. در اینجا نکته‌ای که وجود داره برای اینکه تی دمپ رو ببینین که چه عددی باید بهش بدین معمولا یک فرمول بهینه شده ای داریم که این فرمول میگه که تی دمپ رو بیاین 100 ضرب در تایم استپتون کنین. یعنی اگر که تایم استپ شما 1000 بود 1000 رو ضرب در 100 بکنین که بهتون عدد 1/10 رو میده و در این صورت تی دمپ شما برابر با 1/10 میشه تو این حالت. نکته دیگه ای که وجود داره در فیکس NVT فقط سرعت‌های انتقالی آپدیت میشن
و اگر که شما ذراتی دارین که حرکت روتیشنال داره باید از فیکس NVT اسفیر استفاده کنین. یا اگر که در سیستمتون جریان وجود داره، مثلا یک مایعی هستش که تحت یک شارش جریانی داره، در این صورت برای اینکه بتونین سرعت‌ها رو تنظیم کنین و دما رو بتونین کنترل کنین باید از فیکس NVT اسلاد استفاده کنین. برای اینکه بخوایم پروسه های سرمایش و گرمایش رو سیمیولیت کنیم باید در ترموستاتی که انتخاب کردیم دمای استارت و دمای استوپ رو متفاوت انتخاب کنیم. مثلا در اینجا من یک مثال از ترموستات نوزهوفر رو دارم که برای هیتینگ استفاده شده. در هیتینگ دمای استارت باید پایین تر از دمای استوپ باشه. دمای استارت ما 100 هست و دمای استوپ 300 تعریف شده. ولی برای پروسه کولینگ باید دمای سیستم کاهش پیدا کنه. پس در ترموستات باید دمای استارت بالاتر از دمای استوپ باشه. و در این مثال میبینیم که دما از 300 به 100 کاهش پیدا کرده. پس به طور کلی ما در این ویدیو با مفهوم دما در شبیه‌سازی دینامیک مولکولی آشنا شدیم و دیدیم که چه روش‌هایی برای کنترل دما وجود داره و با ترموستات‌هایی مثل دایرکت ریسکیلینگ، CSVR، برنسن، نوزهوفر و لنجواین و نحوه عملکرد اونها آشنا شدیم. در ویدیوهای بعدی من به طور عملی میخوام این ترموستات‌ها رو استفاده کنم و یک سیستمی از اتم‌های آرگون با برهم کنش لنارد جونز رو شبیه سازی کنم و بعد پروسه سرمایش و گرمایش رو انجام بدم و نتیجه رو هم در اوبیتو بهتون نشون بدم. اگر محتوای این ویدیو براتون مفید واقع شده خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنین و از این طریق به بیشتر دیده شدن اون کمک کنین. همچنین با سابسکرایب کردن کانال من از ویدیوهای بعدی که براتون آماده میکنم هم مطلع بشین. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خداوند بزرگ میسپارم.